ها من کار پوستم انجام دادم که دیگه وقت تلف نشه. میدونید دیگه طبق معمول توی استوریا هی بهتون نشون میدم. کانسیلر زدم دیگه، رژ گونه و هایلایتر رو بعد بیک کردم، خشکش کردم. یه کوچولو همین کانسیلر که میزدم یه کوچولو رو اون اسپانج میمونه دیگه. خب همونو اصلا اضافه نه که اینجام کانسیلر بزنم، اصلا خوشم نمیاد اینجا خیلی اینجوری تابلو سفید باشه. همون روش میمونه، همونو آوردم رو اینجا که آروم زدم و بعدش هم مثل همه جای دیگه یه کوچولو خشکش کردم. زیاد نه، پودر فیکس زیاد این قسمت نزدم، خیلی کم. و چون میخوایم سایه بزنیم، اگه خیلی خوش بکنید سایه خوب رنگ نمیده. اوکی، یه ذره باید چیز باشه، حتی میبینید مثلا یکم خط افتاده. خب الان اینو میخوایم چون سایه قشنگ میخوایم پرملات باشه، به خاطر همین کم خشکش کردم. پس این از این ابروهامو کشیدم و یکم موژه چسبوندم. موژه‌های من از این موژه دونه‌ای بهشون کایلی میگن، فکر کنم فیشر اسمشون. بگردید میتونید پیدا بکنید. الان مثلا خیلی از فروشگاه‌های مثلا اینجوری لوازم آرایشی و این چیزا میفروشن، اونجا هم هستش. یا نتونستید دونه‌ای، نتونستید کلی، نتونستید مثلا یه کلی رو بگیرید فقط گوشه‌ش رو یه کوچولو مثلا انگار 3 قسمتش بکنید، قسمت سومش رو ببرید و اونو بچسبونید فقط گوشه چشمتون که یکم چشمو کشیده‌ای و گربه‌ای بکنه. اینم از این، اصلا کار سختی نیست. بار اول نتونستی یکی دو بار امتحان بکنید ببینید که خیلی براتون راحته. حالا میخوام چیکار بکنم؟ اولین کاری که میخوام بکنم بچه‌ها این هستش که این قسمت تا وسط، ببین از اینجا تا وسط چشمم میخوام یه رنگ روشن بزنم. رنگ روشن، ببین پلتی که من دارم پلت تو فیس هستش. خب چقدرم تمیزه. اینم رنگاشه. اوکی، من میخوام از این رنگ استفاده بکنم و بعدش از این رنگ استفاده خواهم کرد. الان بهتون نشون میدم. یه حالت نقره‌ای بژ داره، بیشتر نقره روشنه. خب چون بالاخره میخوایم اسلالک آرایش بکنیم، اونا میدونید دیگه اصلا کلا سفیدن همه چیشون، آرایشاشون هم اونجوریه و رنگ چششون روشنه. حالا اونا چی میگن، ابرو موهاشون هم روشنه، ولی یه تعدادشون هم نه دیگه هستن که ابروها و موهاشون اتفاقا برعکس میرن پرکلاقی میکنن، سیاه میکنن، بعد چشمشون که اینجوری روشنه شبیه هاسکی بیشتر میزنه بیرون. اونها هم یه مدل خوشگله. خب حالا من این مدل رو انتخاب کردم دیگه، کلاگیس مولاگیس دیگه ندارم. ولن کن. بچه‌ها من از یه براش این شکلی گردالو بامزه میبینید اینجوری خب که یکم توپل باشه که سریع بتونم بزنم دیگه، 100 ساعت طول نکشه یه سایه زدن. یکم میام نزدیکتر که ببینید. خب پس گفتم از اون رنگ روشنه ور میدارم. خب از این ور میدارم. چی کار میکنیم؟ از این روشنه اولش اینجوری تپ تپ بزنین که اینجوری نکشین، بعد آروم آروم آروم، من محکم اینجوری نمیکشم، آروم آروم پخش میکنم. حتی اینجا هم بزنید تا وسطا. میتونید با براشای دیگه هم بزنید. این چون یکم میگم توپل سری میتونم مثلا، چون پشت پلک من اینجا یکم بزرگه، حالا مثلا شاید یکی پشت پلک کوچیکی داشته باشه، با یه براش کوچیک‌تر هم بتونه حلش بکنه. ببینید دختره هست اینجوری خط چشم میزنه اینجوری میکنه. الان منم شبیه اون شدم. بچه‌ها به این شکل در اومد. خب فقط از اینجا کشیدیم، اینجاها رو یکم بیشتر سفید کردم و اینجا رو هم آروم آروم فید کردم تا اینجاها هم کشیدم. حالا اینجا رو قرار سایه قهوه‌ای بکشیم. آروم باشید، اصلا استرس نگیرید. اینو برمی‌دارم. ببینید اینم گرد نسبتاً زیادم بزرگ و توپل نیستش، یه رنگ قهوه‌ای ملایم. ببینید من اینجا اینو برمی‌دارم. خب حالا چون می‌دونم سبز قهوه‌ای، مثلا این پالت شیگلمو اگه دارید اینم مثلا داره قهوه‌ای، یا مثلا می‌تونید از این استفاده بکنید. اوکی، حالا من اینو میزنم. خب یه کوچولو از این برمی‌دارم، آروم دوباره یه کوچولو اون اضافاتش رو برمی‌دارید و کجا میزنید؟ ببینید دقیقاً این قسمت. یه کوچولو هم بیارید تا اینجا. آروم، زیاد فشار ندید. هر چقدر بیشتر فشار بدی لک میفته و حالا بیا اونو چیزش کن، پاکش کن. آروم آروم آروم. یه کوچولو هم میاریم این گوشه. زیاد نیاین وسطا، سفیده نمیخوایم زیاد مخفی بشه، یعنی فوکوسمون اتفاقا روی این رنگ روشن است. خیلی من دارم آروم فشار میدم، میخوام یه هاله‌ای. ببینید اینجا اومدنه دیگه خیلی مثلا انگار که مثل یه پر دارم میکشم. برم اون یکی چشم بزنم بیام. خب بچه من یکی چشم زدم، میبینید چقدر یک حاله خیلی ملایم. یه کوچولو میخوایم گوشه چشم رو تیره تر بکنیم. حالا هم میتونید از این مشکی که اینجا هستش استفاده بکنید، هم میتونید مثلا این قهوه‌ای تیره بردارید، مثلا از همین شیگلمه. ببینید این رنگ خودش خیلی خوشگله، یه قهوه‌ای سوخته است. خب حتی یه براش کوچیک‌تر برداریم چون نمیخوام، ببین اگه مثلا بزرگ برداری یهو پخش بشه این روشنا خیلی چیز میشن. پس سعی کنید که یه براش خیلی کوچولو. ببین من اینو برداشتم. آروم
زیاد بر نداره این رنگو. خب و بعد چیکار میکنیم؟ کاملا گوشه، میبینین کاملا گوشه اینجا رنگو بذارید. ببین آروم میذارم و کوچولو به سمت بالا آروم فیدش میکنم در همین حد. مثلا نیاز نیستش که مثلا گفتم اینم خیلی فشار بیاریم، فقط میخوایم این گوشه پر رنگتر باشه چون خیلی چشمو جذابتر نشون میده. ببین الان فرق اینو ببین، اینجا یکم انگار تیره تر شد، کشیده تر شد. خب بچه من این ورم زدم. یه براشی که اصلا هیچی روش نباشه، هیچ رنگی نداشته باشه، استفاده ازش نکرده باشه یا بشورید تمیز باشه، هیچی ببین رنگ نداره توش. خب میخوام فقط اینو اینجوری ببینید تمام این رنگ ها رو آروم تو همدیگه فید بکنم که هیچ خط و اصلا مرزی نمونه. ببین چه خوشگل تر میشه. همین ورم این کارو بکنید. ببین چه خوشگل شد. حالا چی کار میکنیم؟ حالا اون رنگ نقره‌ای رو که نشونتون دادم، این خیلی آبیه. این طرفش هم این مدلیه، میبینی یه حالت تخت توپل داره. خب تخته ولی توپله. خب حالا با این دوباره از اون نقره بر میدارم قشنگ. بعد دوباره فوت میکنیم و میذاریم اینجا. میخوایم دوباره تا اینجا اینو بکشیم. خب قشنگ حسابی برق بزنه. آروم بذارید اینجا، حتی اینجا هم بیارید. ببین اینجا، ببین چه برقی میزنه. تا اینجا هم بیارید آروم، اصلا فشار دستتون زیاد نباشه خوشگلا. و آروم اینا میارید. اینجاها رو من میزنم حتی. میبینی؟ حالا بریم یکی چشم. سی. حالا بذار یه کار دیگه هم بکنیم. سمتی بیوتیه یه هایلایتر توره. خب نمیدونم از اینا دیدید یا نه. حالا مثلا کرمی، یه چیزی کرمی بهش خورده اینجوری اینجاهاش قهوه‌ای شده. این انگار اصلا دست میزنی روش انگار مثلا پنبه است، انقدر نرمه، یه بافت خیلی عجیب غریبی داره. میخوام از این یه کوچولو بزنم اینجاهام که اصلا کل چشم بدرخش. داغون شده تفلک. براش کاملا تخت اینجوریه، میبینی؟ فقط برای این تیکه که میخوام ببین خط بندازم و اینجاها رو مثلا اینجوری روشن کنم. اول از همون روشنی که اینجا زدیم رو پلت بود، اول از اون بزنیم. خب میبینید چجوری خط میندازم قشنگ. این ببین ابرو رو خیلی قشنگ خوشگل‌تر نشون میده. قشنگ دورش هم تمیز میکنی دیگه. اوکی یه کوچولو پس اونو زدم. میبینید ابروم رفت بالاتر، مقایسه کنید. طوری که نشونتون دادم ور میدارم و میزنم اینجا. کلا برق من کلاغم. از این کوچولو هم اینجا بزنم. خیلی کم و اینجوری میکنم. انقدر زیاد برق میزنه که اصلا میبینیم قشنگ انگار خیسه مثلا صورتت. خب بسه دیگه، برقی دیگه بسه. میتونید همینجا آرایشو تموم بکنید. به نظر من دیگه چیزی بیشتر از این نیاز نداره. حالا اگر بخوایم که مثلا یه کوچولو زیر چشممون یه کاری بکنیم، ببین چیکار کنیم. بذار بگم فرقی متوجه میشین؟ نه؟ ببین چیکار کردم. از همون سفیده اولی برداشتم روشنه، یه کوچولو زدم اینجاها. اینجوری بکنی چشاتون اینجا بزنی. این باعث میشه که این تیکه چشم یکم اینجوری پفدارتر. تو این کره‌ای‌ها دیدین این کار میکنن، تازه میارن مثلا زیر اینو این خطی که الان خودش افتاده قهوه‌ای، اینجا هم یه کوچولو قهوه‌ای میکشن فیدش میکنن که چشم اینجوری دیده بشه، اینجاش یکم پفدار دیده بشه. اینم خب نمیدونم بامزه میکنه، منم خوشم میاد. چرا دروغ بگم؟ چرا دروغ؟ منم دوست دارم اون مدلی. بذار یه کوچولو، زیاد نه ولی یه کوچولو این کار بکن. بذار اول اینو خب اینجا هم بزنیم، همین جایی که چیزی زدم. ببینید چشم اینجوری میکنم. اینو حالا برقش اینجا مشخص نیست. خب حالا بذارم یه ذره قهوه‌ای هم بذارم. قهوه‌ای یه کوچولو تیره، من از این ور میدارم. یه کوچولو تیره چون روشن پایین چشم زیاد اینجوری روشن دوستان. خب ببین یه کوچولو میزنم این گوشه. خب میبینی اینجا، ببین یه کوچولوشه بزنید و بعد یکم فید کنید. به نظرم دیگه زیاد نیاین این ور، همین گوشه کافیه. میبینی فرقشو؟ قشنگ شد. بریم خط چشممون رو بکشیم. نازک، خیلی نازک از اینجا شروع میکنم میام خیلی کم میکشم چون اصلا دیدم نمیشه بخوام خیلی پر بکشم. ببین الان این قشنگ‌تر شد، میبینی؟ خب بچه‌ها من خط چشمامو کشیدم، خوب شد. بعد میرم الان ریملم یه دور دوباره بزنم رو همین. نیاز نیستش که ریملمون اینجوری باشه، کشیده باشه بهتره. به خاطر همین من این مدلی چسبوندم مژه‌هامو. ریملم هم که میدونید همیشه من از این اسنس صورتی استفاده میکنم. خب
اوف بچه من ریمل زدنی ناخودآگاه لبم اینجوری میشه. ببین هر وقت که اینو میکشم اینجوری، بعد دختر خاله‌ام انقدر به من میخندن به صورت اتوماتیک. آروم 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 نخوره این که بیچاره میشین. به نظر من این میکاپ الان اتمام خودش رسیده. چطوره به نظرتون؟ من میخوام دور لبم رو یه کوچولو خط تیره بندازم. این دور لب من رنگش یه حالت ماهگونی طور داره، زرشکی طور داره. به خدا ببینید میتونید خودتون عکس بگیرید اگه تونستین پیدا کنید. یا این رنگی آروم چون فشار دادن خیلی تیره میشه. بعد یه کوچولو هم فیدش رو کنم داخل. میبینی یه خط نازک. خب بچه اینم از میکاپ امروزمون. امیدوارم که دوست داشته باشید. حتما انجام بدید. و دیگه آره یکی دو بار که تمرین بکنید ببین آرایش کلا یه جوریه که اصلا واقعا به نظر من هنر عشق ورزیه، عشق ورزی به خودت. بعد اینکه مثلا آرایش‌های متفاوت رو روی صورتتون امتحان بکنید اینم یه لذت دیگه داره. این کار یه چهره دیگه از خودت می‌بینی و این برای آدم خیلی جالبه. مثلا خودت نگاه می‌کنی، الان من مثلا خودمو جلو آینه خب اینجوری نگاه کنم ببین چه حسی نسبت به خودم دارم، تا اینکه مثلا ژولیده پولیده باشم، موهام لباس عجب عجب پوشیده باشم، درب و داغون تنبون و نمیدونم یه تیشرت کج و کوله بپوشم و آرایش نداشته باشم، اینجوری مثلا برم جلو آینه، اونجوری چه حسی بهم دست میده. پس میکاپ، آرایش کردن رو، موهاتون رو درست کردن رو، اکسسوری دستتون گردن این ور اون ور کردن رو، پوشیدن رو، لباس خوشگل‌تر و تمیز پوشیدن رو دست کم نگیرید. اینا روحیتون رو از اینجا به اینجا میارن، فرکانستون رو میاره بالا و ما دقیقاً به همین نیاز داریم. به این نیاز داریم که سرمون گرم زندگی خودمون باشه، با خودمون ور بریم. حواسمون به این و اون و نظر این و اون و فکر این و اون و نمیدونم پارتنرم کجاست چیکار میکنه و چرا زنگ نمیزنه و شوهرم نکنه فلان میکنه و دیگه فکرمون اینجاها نمیره. فقط با خودمون مشغولیم. اینجوری وقتی انرژیت فقط رو خودته، پارتنرت و دوستت و همکارت و نمیدونم فامیلت و هر کسی هم که اطرافت هست اون انرژی زیاد رو در تو احساس میکنه. حاله انرژیکی تو بدون اینکه ما آدما ببینیم به همدیگه انرژی میدیم خب و درک میفهمیم. ما انرژی همدیگه رو بدون اینکه بدونیم میفهمیم خب و اصلا اونا میبینن که چقدر جذاب‌تر شدی، به چشمشون میاد چون انرژیت میره بالا. به خاطر همین میگم میکاپ و اینا رو اصلا دست کم نگیرید. این فقط یه آرایش نیستش که بشین سرگرم بشین، نه، این واقعا تاثیر بزرگی روی گفتار در واقع درونی تو هم خیلی تاثیر میذاره. تو وقتی اینجوری خودتو توی آینه نگاه می‌کنی میگن چقدر خوشگلم، چقدر اصلا لذت میبری خودتو نگاه می‌کنی خب. ولی اونجوری وقتی در و داغون هستی میگی مثلا این هم اضافه میشه، بقیه دردات هم میاد به این اضافه میشه. قبول دارین؟ آره. خلاصه که نکاح کنین. اگه دوست داشتین حتما توی کامنت ها بهم بگین و مدل دیگه هم که مد نظرتون بگین. حالا من بعضا میبینم مثلا به نظرم خوشگل میاد، امتحان میکنم اینم که آره مثلا خوب شد و اینا، میام اینجا حتما بهتون آموزششو میدم. خیلی دوستتون دارم بچه‌ها. تا ویدیو بعدی